در این ویدیو همراه باشید. میخوایم به جنایات آمریکا در قبل از انقلاب و بعد از انقلاب و همچنین پاسخ به این سوال که آیا مذاکره با آمریکا کار درستی است یا خیر میپردازیم. اول اینکه چرا مرگ بر آمریکا؟ چرا مرگ بر آمریکا؟ چون که دولت بسیار خبیثی است و هزاران جنایات نه تنها برای کشور ایران بلکه برای کشورهای متعدد مرتکب شده و در استعمارهای زیادی انسانهای زیادی به کام مرگ و بدبختی کشونده. فعلا ما کشورهای متعدد آسیا و آفریقا که در استعمار قرن 19 میلادی 7 میلیون آفریقایی روبوده شد و به عنوان خدمتکار در آمریکا به کار گرفته شد. اما جنایات قبل از انقلاب آمریکای خبیث در ایران، کودتا، خیانت به مصدق و به پا کردن کودتای 28 مرداد. چطوری؟ مصدق فکر میکرد که آمریکا از طرح ملی شدن نفت حمایت میکنه و به خاطر نفوذ زیاد انگلیس به آمریکا دلخوش کرده بود. یهو پشت مصدق رو خالی کرد و با ورود مأمور ویژه سیا کرمی روزولت معاهده جنگ رو تغییر داد و مصدق سقوط کرد و وزیر حسین فاطمی وزیر خارجه اعدام شد و مصدق تبعید. بعد نفت، دزدیدن نفت ایران بزرگترین سرمایه ملی کشور که مصدق فکر میکرد که آمریکا از اونها حمایت میکنه، اما آمریکا با حمایت از انگلیس با هم همکاری کردن و سرمایه ملی کشور رو بین خودشون تقسیم کردن. کاپیتولاسیون، مسئولیت اتباع و حتی سگ‌های آمریکایی در ایران. اصلا کاپیتولاسیون چیه؟ کاپیتولاسیون به معنای اینه که اگر به زبان ساده اگر اتباع آمریکایی در ایران هر جنایاتی انجام بدن، دادگاه‌های ایران حق رسیدگی به اون جنایات رو ندارن. یعنی آدم بکشن، هر چی کاری بکنن، هیچ دادگاه‌های ایران هیچ حق رسیدگی به اون رو ندارن و باید به دادگاه‌های آمریکا ارسال بشن و اونها خودشون رسیدن که اونها هم مردم خودشون رو مجازات نمی‌کنن و ولشون می‌کنن. که بعدی ساواک، هدایت و آموزش ساواک و تشویق به کشتار مردم قبل از انقلاب. اصلا ساواک ساخته و پرداخته دست آمریکا بود و حتی نیروهای بیرحم و خونخوار این سازمان مستقیم و غیر مستقیم در آمریکا آموزش میدادند و به ایران ارسال میشدند. و ساواک نه تنها برای امنیت کشور ساخته بودن اینها، بلکه ساواک برای جلوگیری از پیشرفت شوروی بود در اصل. یعنی یکی از اهداف اصلی تولید و ایجاد این سازمان مخوف برای جلوگیری از پیشرفت شوروی بوده و ساواک مثل موساد بوده، موساد اسرائیل، و از این دستگاه اطلاعاتی استفاده می‌کردند و کارکنان این ساواک کارکنانی به شدت خشن، بیرحم و خونخوار که از 4 پا هم کمتر بودن. بعد جنایات بعد از انقلاب که با انقلاب مستشاران آمریکایی و تکنسین و کارشناسانشون همه اخراج شدن، اما جنگ تحمیلی، حمایت همه جانبه نظامی و سیاسی از تجاوز صدام به ایران. آمریکا حتی جنگ افزار شیمیایی به عراق میفروخت و از اینکه سازمان ملل عراق رو متجاوز اعلام کنه جلوگیری میکرد و سنگ اندازی میکرد و پیشرفته ترین تسلیحات نظامی از جمله تانک های پیشرفته خودش رو به عراق میداد و حتی میلیارد دلاری به رژیم صدام کمک میکرد که ایران رو منهدم کنه و حتی در مواردی جلوی فروش نفت ایران رو میگرفت و
با دادن هواپیمای نظامی و موقعیت‌های و نحوه عملیات‌های ایرانی، اونها با پهپاداشون رصد می‌کردن و موقع و زمانش رو به نیروی عراقی اطلاع میدادن و جلوی پیشرفت نیروی ایرانی رو میگرفتن. بعد جنگ اقتصادی، حمله مستقیم به سکوهای نفتی خلیج فارس در سال 67 که نفتکش‌های ایران رو برای جلوگیری از فروش نفت مستقیم مورد حمله قرار میدادن و در اون سالها میلیون ها لیتر و میلیون ها بشکه نفت به دریا ریخته شد که آسیب‌های زیست محیطیش تا به الان هم پایدار بوده. بعد ورود نظامی به تبس که همه باش آشنا هستید، با هدف حمله نظامی به ایران می‌خواستن گروگان‌های خودشون را از ایران فراری بدن که با گردباد همشون به درک واصل شدن و هلیکوپترشون به هم خوردن و منفجر شدن و در کتاب‌های درسی نوشته شده. حمله به هواپیماهای مسافربری، کشتن 290 نفر با شلیک موشک که هواپیمای مسافربری ایران بوده و از طریق یک کشتی جنگی موشک میزنن بهش و میترکه و 290 نفر بیگناه میمیرن. و حتی آمریکا نه تنها از ایران عذرخواهی هم نکرد، عذرخواهی نمیخواد هیچ، بلکه به فرماندهی که دستور شلیک اون موشک داد جایزه داد و اون رو تشویق حتی کرد. بعد ایجاد اغتشاشات، دست داشتن در اغتشاشات برای برهم زدن امنیت که مسلماً با تأسیس و ایجاد و پشتیبانی از گروه‌های ضد انقلاب اینها 100% بودن که رژیم عراق رو ول کنیم. حتی در تلویزیون BBC، چرا BBC و اینا برای ما تولید می‌کنن؟ چرا BBC آمریکا نیست؟ چرا BBC فارسی است؟ خب معلومه اونا چرا باید برای ما خرج کنن؟ برای نفوذ به فرهنگ ما. تحریم اقتصادی، تحریم داد و ستد با کشورها به هدف فقیر کردن ایران. تحریما که هستن، تحریم اصلا احتیاجی به توضیح نداره. حتی دارو هم تحریم کردن، داروهای این سرطانیا رو تحریم کردن و مردم بیچاره ایران رو به کشتن دادن. جنایات انسانی، منع ورود اقلام مهم مثل دارو و به خطر انداختن جان مردم، گفتم بالا. جنگ نرم، نشان دادن چهره ترسناک از ایران در رسانه‌ها و هالیوود. اونا چهره ایران رو در بین مردم خودشون مثل داعش نشون دادن، یعنی سپاه پاسداران ما رو به عنوان تروریست اعلام کردن و همونطور که چهره داعش برای شما ترسناکه، اونا مستقیما ایران رو مثل داعش معرفی کردن و حتی بدتر، به طوری که اصلا فکر میکنن که ما بمب اتم داریم و هر لحظه میخوایم به اونا حمله کنیم و همشون رو به کشتن بدیم مردمش. به این قدر در اذهان عمومی مردم خودشون ما رو تخریب کردن، به طوری که ما رو مثل داعش میبینن و حتی بدتر از اون که سلاح‌های پیشرفته اتمی میخوایم بسازیم و فقط به قصد حمله کردن به اونها. بعد جنگ نرم، نشان دادن این گفتم ترور نخبگان که 17,000 نخبه که ترور کردن از انرژی هستی و حتی قاسم سلیمانی اینها. ترور به شهادت رسان 17,000 نفر طی سالیان بعد از انقلاب که بیشتر از این مقدار بوده 100%. و همچنین یک از جنایات هولناک آمریکا زدن بمب اتمی به هیروشیما و ژاپن بوده که به گفته دولت ژاپن 370,000 نفر شهید شدن و کشته شدن، در واقع شهید اونا ندارن. که البته این رقم 370,000 نفر بسیار کمتر از اون کشته هاست، چرا که یکی از
شروط اینه که بگم آقا ما کشته شدیم داشتن 2 شاهده که بمب اتمی که بترکه تا شعاعی رو تبخیر میکنه، اصلا شاهد نمیذاره، شاهد این ما کشته شدیم. میلیون ها نفر در اون حادثه کشته شده و حتی آمریکا در اون حادثه گفته بوده که باید ما مطالعه کنیم چون که تا جنگ جهانی بعدی معلوم نیست کی باشه، یعنی اون جنگ جهانی بعدی ایجاد بشه دوباره میخوان حمله اتمی کنن، یعنی هیچ بعید نیست که جنگ جهانی بعدی حمله اتمی کنن ما باشیم، بزنن ما رو بترکونن. ویدیو ما رو لایک کنید، کامنت بذارید و کانال ما رو دنبال کنید.